سلام خوبی؟ سلامتی. خیلی آقای وکیل آوردم. وکیل رسید زحمت آیا چی بکنم؟ این که می‌بینی متراژش نوشته همه کار شده خب فقط هیچ دلیلی نداره خب ما دو تا زن شاهدیم چه فرقی داره زمین و نام ما آقای وکیل و نام اشراف اشتینا بود من امضا میکنم خواه و نام هر دمو بود امضای می‌دونیم ما فردا دوباره وکیل یارو خب ما تا باید هر سری پیل بدیمش هیچ حرفی نباید بزنیم. یه خواسته ایده سند کنی حساب زمین هی من واقعا وقت تو ارزشمند چه عجله داری واقعا؟ یا با بچه نه اذیتت میکنم نه کتاش دیدنم نه اذیت گیره سب کو آقای اسماعیل مشاد چه مشاد ماشین 20 صاحب ماشین مشاد آقای اسماعیل آقای شفیق کنم آقای اسماعیل سلام سلام خانم خوبی سلام خانم سلام چه خبر سلامتی خانم تو خبری نه مشاد الان با می دنبال چه خب بس دنبال به چی همین نیم ساعت پیش رفته و دنبال به چی با ماشین اسماعیل هنوز نامده سیلا خانم ببخش من این حرف رو میزنم ولی خیلی از بینندگان پیام میدن که میگه امضا نکن خواهشی که خانم دست بیننده لندر نکنه واقعا خواهش میکنم اگه حرف ما رو گوش میگیری امضا نکن نه خانم پراتون ما به صورتی امضا کنم جا سنه خونه و نام هر دو بویه آره سیلا ابی خبر و نام مرشاد از امضا نکنم خانم پراتون چون مرشاد احتمالی بهش نیست سیلا خانم نه پراتون درستی گوی قد از کنن نظرم یه کاسه زنیم کاسه شی آره چون خیلی عجله میکنه خیلی عجله کنه سیه سند زمین چه بزنیش نامش آره خانم پراتون این مدت مرشاد ایتالیا بیره اصلا حالا اعتماد من بهش به دست نورده آره میدونم سیلا خانم همین میخوام ازش به نام هر دومو امضا کنم نه هم میزن بس خانم پراتون خواهش خانم پراتون برسه مرشا از روی جنازم را بویه مستند امضا نکنم که سند فقط به نام مرشاد بویه آره سیلا خانم بهت قولی دوم خانم پراتون آره سلام آراد میفته آراد ماما ماما من دستشو نمیبینی؟ بیا دستشو بگم ماما نگرم کو ببینی تو ماما چند جمع جرما خودم نگرم ریزی حالا خیلی جمعه کجاست خیلی از همین چاه کار کردین سیلا خانم خیلی رفته پایین با پیکو کارمون راحت تری آره
سهلا خانم آقا مرشاد اومد. آره من راه رومی آره خوش رومی که در جریان انتقال زمین بود. سهلا بیا در دست ما بیا بالا. والا سلام. سلام علیکم. دست علی سلام خوبی؟ سلام آقای وکیل آوردم. وکیل بسیم به زحمت. آیا چی بفرما بشی؟ سلام بالشی چی بیاسی آیا وکیل؟ صرف کنم دست کنیم. آیا چی وقت شریفتون رو گفتی؟ نه خواهد کنید دستم دست در نکنید. خواهد کنید. سلام بیا ادو میرم شو بیا مارا کن. دست در نکنه. خیلی ممنون. نه دست در نکنه. دست در نکنه. سوال بودم. یعنی سر خود خسته و بیرون مسیر اون طولانی دید. دست در نکنه. خب ما وقتا برو داخل اینه بخواه. سلام اینه بشو بیا. آقا خسته و یه چی خیلی هوا گرمه هم. هوا واقعا دارم ایتونه مفتی کنم. همین برجه مانه. درست. خب خیلی زمین متراژ این که می‌بینی متراژش نوشته همه کار شده خب فقط انتقال مالکیته. این محدوده ایران محدوده ها. بعد ما رو داخل شد. متراژ یه 300 متر 280 متر تا 300 درست. ایران زیاد مهم نیست متراژش خب همین رو قید زیر فقط چون ما فقط این انتقال مالکیت خیلی اقدام کنیم خب درست. یه خورده اون چیزو کارش شما انجام بدید. البته اگه زحمتی نیست نه خواهش می‌کنم من انجام بدید. بعد اون امضای او خانم چه گفتم معذریه شما گفتین یه خورده شرایطی سخت دارین میتونه بیا گفتین بیایم شما بیاین اینو کارش انجام فقط امضای این خانم تو مونده که دیگه به نام خانم تو بزنید. هیچ دلیل خاصی نداره فقط یه چند وقته صاحب زمین قبلیمون خب داره اذیت میکنه خب با برادرلش چون انتقال مالکی از زین سیما درسته یه خورده ما نان به منجنک الا بلا مثلا زمین اینطوریه اون احساسی کنم که امکانش هست که از سنگال خانم زمین در بیاره معذریش هم کرده بخوام خب من تا ایگم به نام خونبوه ایترام مثلا بیشتر مقاومت کنم دلوشون رو یه انجام بگیسید دست در یه خوش و یه صدیقه دار که به نام تو به نام تو فرق دیگه نه من تا یه خورده چند مدت به نام خانمون بی یه چند وقت صاحبنی داره اذیت میکنه خب درسته باشه به این خاطر گفتم شما کارشم باشه ممنونم خواهش مثلا میوه بیاره نه دست در نکن میز میخواه بخدا تلازی بیا میز میخواه تصدیل بکن میز میخواه درست میز میخواه حالا شما یه نوشیدنی میل کنید تا میرم بیا دست در بیا بالا بشینی نه خوبه اذیت نیستی اینو مداخل چه بیرون حقیقتش دیگه من دنبال شما تماسی رفتیم گفتم شاید دوباره وقتی تو آزار نیست و اینو مثلا سریع هم بیام سراغتون که کارش انجام بدید بکنه ما راحت راحتم بکش بیر بالا میشه دست در نکنه ما راحتم عجله خو نوریم نه هیچ عجله ندارم ما باش کاری چیزی لازم داری تا بیاد نه دارم همه چی دارم چی واقعا ممنونم خواهش می‌کنم خیلی خیلی بیاری بشین
نخواد عمل بچشی دست در نکنه. اینو لازم نوریم؟ دیگه میشه گوشه که دل زین تو بیشتر کنم اما دست اینه نمید اون به چی؟ های چی شروع کنم فعلا بیا بشین فعلا بیا شروع هاشی گفتی راحتی کنی ما راه تو پس گفتی یه زمین بزنم به نام خب بله یه سری امضا چرده چی داخل پرونده هستش خب این امضا هستیم قطعی کن چه قانونی بیه آقای وکیل هیچ دلیلی نداره خب ما دو تا زن شاهدیم چه فرقی داره زمین به نام موضوع یا نام مرشد هیچ فرقی نداره. الان یه آقا مرشد خیلی ازله دار چیز نشدم آقای وکیل ما رو گفتم همسایه دار اذیتی که نمی‌بینیم به خاطر یه چه خودش زمین فروخته متا برادرش در جمع زمین نبیاد خب انگشت زیر داخل این نوشته چون چه چشکنی معلومه خب فقط تنها شخصی که امضا زیره خود این شخصی که زمین داره ما متا بقیه برادرش در جمع فروش زمین نیستن یه مدت مادرش داره اذیتی کنه مادر صاحب زمین یه وقت چند وقتا فکر کنم برادرش تازه در جریان اتفاقا هست خواستم نظر شما چه نظری در مورد این ما هیچ نظری بخوام دارم نارم که بخواد سند به نام تو بود به نام تو هیچ فرقی میکنه قانون قانونه نه گفتم به نام خون بود قطعیش بهتره مثلا خون در جریان ترم و باید مثلا به نام یه مرد بود خیلی بهتر نیست به نظره هیچ فرقی میکنه به نام مرد بود به نام زن بود هیچ فرقی میکنه شوهریم بخوان از ما بسونش مرشد در چنار منی چی بسونش؟ در چنار منی تو پشت منی آقای چی بسونش؟ آقای وکیل مثلا منظور کنه میفهمم مثلا میگم یه مدت هم میگم صاحبانی که داره اذیت میکنه اینو بیان زور و هر اتفاقی چون رفت زن دوم بیفته صاحب زن میکنه جرانش خیلی مفصله بخوام سیدیم آقای وکیل به این خاطر میگم هر چی مثلا اینو برای خود مشکلات برطرف کنیم تا اونو رجوع کنیم به خانه ما بهتره الان ببین داری قانون زیر پای می‌بینی پیگوی کسی رایی به زور یتیم از کسی جره یعنی که منظور دینی که مر این سند بزنم به نام این خانم شاید بخوان مثلا بیان ازش بگیرنش ازش بورنش نه قانون نیست چه فکر کردی الان آقای وکیل درست ایرکی همه چیز قبول داره خب فقط تنها دلیلی که داره خب میخوام یه خورده مثلا یه مدت به نام خانم بی میخوام این مدت به نام بگی همونطور که هیچ اتفاقی نبست این مدت به نام ایشون بی الان خواهی مدت به نام الان سند به نام ایشونه بله. خب بار رضایت ایشون بود تا بله همین کاره رضایت آقای سوال وکیل من اصلا بخواب نام مرشد فشته نبزنش این میرم امضا میکنم مرشد آقای وکیل اگر نام مرشد فشته نبود من امضا میکنم اگر خواب نام هر دمو بود امضا کنم الان قانون در این باره چیزی مثلا مطرح نکرده که بگو باید حتما به نام تو بود یا به نام بود به نام دوتا تو بود حالا این خانم میگه که اگه بخواد به نام تو تنها بود امضا میکنه چون سند به نامش الان بله درسته الان سند به نام این خانمه با حتما رضایت این خانم بود تا بتونیم مشترکش کنیم ملا سند ما تو با هم صحبت نکردیم ولی وکیل یه لحظه اجازه بدید ما یه مشروط چیزی کنیم سلا بیا اجازه بیا خواهش کنم ما نه توزیع دوباره اون رفتاری می دوباره تشار میسیلا میگم هیچ دلیلی نداره هیچ دلیلی نداره الان این ازله چطور دوری؟ باور کن هیچ دلیلی نداره سیلا باید دلیل نداره و ناممون تو اصلا عجله ای نیست سیلا اصلا تو امروز امضا نکنیم ما فردا دوباره وکیل یارو خب ما تا باید هر سری پیل بدیمش دونی خب یه وکیل ادچین ها سری پرونده زمینی مرشد دیگه به نام هر دمو بهتره آره میگم این چند مدت به نام تبی سوی هیچ اتفاقی نداره یه مدت هم به نام بود میخواد چه اشکنم این خونه مانه ملک مانه سیلا تا زن منی خب هر شوهر کنیم مرشد میخوام بین هر دمو خراب بود مرشد میخوام به نام هر دمو درست ما دو تا بچه دارم این دو تا بچه هم آینده خواهم مرشد بذار بابا چی صحبت کنیم نه امضای کسی چی بزن سیلا من همه چی درست نه مرشد اصلا ما قبول میکنم سکو این همه چند دارم با فکر کنم سیلا چقدر عرق ریخت کن خوش تو ما پر سر می دویسی خونه تلاش کنیم دیگه سیلا خیلی بهتره نه مرشد دست نه مرشد مرشد یه کلام
مرشاد یه بار باهاش نه. همین بار نه. گوشم میتونم یا به نام هر دمونی مرشا من نمیتونم چیزی بگم. یا به نام هر نام دمونی هر دومون بوده آقای بچی ایتنو چی گو بیخو آقای بچی دیگه ما تو فرق نمی‌کنیم. ته قانون نمی‌ذاره. ته قانون نمی‌ذاره. سلام میتونم که آقای بچی میتونم مرشاد. میتونم. من میتونم. فعلا آقای بچی سر جامون هست زشت سیلا نکی کنم زشت باشه که زشت بیا مثلا این بیا سلام سلام خوش بیا بیا هست کنم مرشاد اصلا مقابل یا به نام هر دمونی بیا سر هر صحبتی داریم یا به نام هر دمونی مرشاد مثلا به نام هر دمون بود چی بود؟ نیروی آقای بچی یه چیزی صدای نیروی بیا تا آقای بچی بود آقای بچی ما مشورت رو کردیم سند به نام هر دمون بویه چه فرقی داره با هیچ اشکالی هم نداره این شوهرم فقط اصرار کنید به نام پشت اینا آقای بچی من یه قد هزینه نکردم که بیام بگم یه مقدار هزینه چه بالاخره پول وکالت شما ندیم گفتم یه جوری بویه خب که این موضوع همینجا حل فصل میگی الان شما تنها زحمتی که بود سیتون خب این کار سیما انجام فقط تنها کسی که مالکیت این خونه رو داشته بود سیچه مرشاد یا به نام هر دمونی یا من امضا میکنم یا چلا آقای بچی یا به نام هر دو میزنیش یا امضا میکنم بخوای به نام یا بزنیش باید از زیر بره یه چند یه خورده نسبت نمو یه مدت بی‌اعتماد دیگه تو چی که نه آدمی سابقی هم که دنبال اعتیاد بیام خب ولی نه مو عوض می‌گیریم خب مثلا بالا بشکوک کن خب تو عوض بیری میشه اگر رضایت شما نبیره تو من دوست داری میزنیش نام هر دو دوست من نداری خیلی نام خود من امضا تی میکنم سلام من گفتم چه من گول مزن میشه قبل ایش آقای وکیل بیا بعد گفتم چه گفتم هیچ حرفی نباید بزنی یه خواسته سند کنی حساب زمین هی من ارزیتی کنی و هی نونم او سند اصلی نیست و چی میخوام بخونمش دامش دستش بخونش الان این جلدی که بخوام بچی جرفت ایخوا اینش کنم نام خوش آقای وکیل ما خود دلیل شما رو نمرده میره درسته؟ درسته ما رضایت ایشون ایسه رو بعد شما رو آوردم داخل خونه ایمون درسته؟ الان ما که اینا من در رضایتی میبینم نه اصلا این خانم اپراتور یه خورده اومد سر اعصابش بکنه نه خانم اپراتور نداری سیلا تو خوب بیدی مرشاد ما خون فکرل مچردم ما دربارش فکردم دیروز سالاچتی از سر هی دوم رفتی بی سر کار اونو تون جسی بدیم به چی؟ چه عجله داشتی؟ تو خیلی عجله داشتی از دوش تالا این الان مشکلیه که بخواستن مشترک بود چه مثلا اینی دوری به نام یه نفر بود بهتر نیستی به نظرم جمع جیرتره مثلا یه خورده آبرومندتر سنه تو خود داری مشکوکی تو زنی میخوام اینو بسازم آقای وکیل تو خود داری مشکوکی زنی الان داری مشکوکی زنی آقای وکیل همچون جریانی نیسته قبول ببین همت جریانی پیش تو نیسته شاید این خانم ندونسته بود که مثلا چه جریانی شاید نخیر بودی ما دو تا بچه دارم این دو تا بچه هم صبح آینده خواهد نیا بود که من سنه زمینه بزنم و نام مرشاد اون خلا اینه چه ده صبح یه اتفاقی بستیم ما اوزم بچه لهم بی خانمان و کبره سلام الان نسبت نو بی‌اعتماد بوزی داریم سیلا نه مرشاد من همون مرشاد سابقم سیلا که دوست داشتم داخل کوهستان بلند چون خب اگه الانم دوستان داریم خب سنه رزنی و نام هر دو تمام آقای وکیل یه کار ده بکن میتونم زمین صدان بزنم به نامتون یه کار ده بکن آقای وکیل بذار اصلا یه جوری محلش کنم شما همه چینه بنویس فقط امضای خانم که میسونمش یه جوری امضای زنه نه آقای وکیل مستواد دارم مرشاد بیستواد نیستم چه این مرشاد من نیستم گرمان ها رو سر داخل سر حرف زدن تو اصلا کلا نمون میخونه با قانون تو خود مشکل داری الان یگوی اعتیاد داشتم به در باز حسی تا الان یه ریگو آقا سند بذار به نام ما خود چه مثلا اینی داری که یگوی سند از این خانم بسونم بزنم به نام تو ببین قانون حامی همه بخصوص زن ما نیتریم بیم
مثلا همون که گفت زن سندش بسونیم بزنیم به نام تو. شاید تو صبح بخیر مثلا در بوزی داری بخیر نبوی سرا. نه این خبره نیست سکو. این خبره پیشته نیسته. الان راضیش کنم. نه آقای بچی تو تا فردا همین بزاله همین بشینیم ما شیرینی بخر سلا. مثلا من میخرم. یک کیلو شیر بخر. من با یک تیار این آیا سمپور ایسن که تو داری برخوردی کنی مخم هم شکی کنم. مخم هم شک کردم الان تو. دلیل نیست به خدا. چه چیز دلیلی نیسته؟ نیسته. مو بیخوام دیگه ذهنم درگیر در آره ذهنت آرامش داشته بود ذهن دید این بویه سند زمین بزنی به نامت این هم رها کنی. خب یه مدت به نامی بی چه اتفاقی افتاد؟ مثلا کار اشتباهی چه رو زنده ایم؟ ها؟ کار اشتباهی من زندهش نکرده یک بعد تو اومه رفتی معتاد بیری احتیاط داشتی دو در بوزین انجام دهی که معلومه نیسته. یه مدت به خاطر یکی با رفیقه دارم مثلا نشست و برخواست داشتم اخفال رو بیرم همیو بعدش هم الان پار شد واقعا تا آدم هونه خواه پار شد قبول کن آی وکیل ببین من نیترم قبول کنم قانون هم نیتره قانون وقتی این خانم امضا نیکنه قانونی خواه بگه چه قانونی خانمه وقتی امضا نیکنه اگه نیخوام سند به نام خطه نابو مشترک اشکال ناره نصف زمین ما تو نصف زمین مالی خانم چه اشکالی داره؟ آقای وکیل یه کار دارم میخرم آقای وکیل من چوی میخوام شما فعلا چوی میکنید یکم زینل هوا گرمه زینل میخرم شما چوی بکنید کاملا چقدر ساعت کردمه به خدای الان ما خانم دوباره یه چویشو بخره ذهنش وازی دو همه چی درست نجام ندی شما فعلا شما چوی میکنید فقط بفهمید که شما در مورد این جریانل و سیلا خانم چیزی گفتینه چون سیلا خانم تا الانش راضی بود تو امید سینه جلوی پاش نه تو آقا مانعش بشا رو چه موافقت میکنی من هیچ کاری همه نکردم چی حل تو خانم کارتون تو آقای وکیل همیزه دیو میتونن دوباره هزینه کنم بیای پرونده دیگه واز کنه سینه مگه هیچ پرونده نه همین الان باز بگی آقای وکیل یه لطفی بکن همین جریان حل فصل کسی شما شما ناوردم شما داری از ایشون پیروی کنی شما داری حرف شما حرف بی قانونی زنی این خانم اصلا حرف بی قانون نیزنه سند به نام این خانمه دیگه به شرطی ایزنه به نامه که مشترک بود که حرفش بی قانونه دیگه کامل بزنه به نام وکیل بیفتم پات نه تیسه بیفتی پای ما تیسه بیفتی پای ما من چه کاره ام خب ما با صحبت کردم الان این خانم داره به ما ویدیو ضبط کنه خب این کلا این مشکلات ایجاد شده ببین ما فقط نه یه مرشاد وکیلم چیکار خانم اپراتور داری تو ها من اصلا آقای وکیل از دیروز سلام خوب چه هزینه بیشتری انجام نه خیر تیسه هزینه کنیم آقا قانون بفروشیم اصلا این قانونه ما وسیله ام تو وسیله قانون هر چی گفت قانون این خانم میگه سند به نام منه درسته اگه حالا خواب مشترک به نام تا الان داره لطفی کنه به تو لطف بزرگیه خب این خونه خام سند مشترک بزنم این خونه نخون با تلاش کردم ماشین زیر پام بردم فروختم باید انجام بری مرد خونه ای خب ما زن شوهریم مرشاد چه حرفی که تیزه قبل ایش زن شوهر قبل ایش زن شوهر بود من پناهات دادم آیا بچی قبل ایش رو خامین کنم بی داخل کوهستان زندگی که میخوام منت بنام سرش فقط ایره ساخت ساز کردم الان فقط یه مدت سنه زمین و نام نبوه بعد دوباره قرار نیست همه چیز از همه چی با قاطعیتمون بود همچه چیزی وجود نداره قانون درباره ایچی هیچی وضع نکرده که الان قانونی گه که سند به نام این خانمه الان این خانم در صورتی رضایته که سند مشترک بود به نام دتاتون در غیر این صورت هیچ اقدامی مکتو من هم یه الان خمی روام حالا هر وقتی ترسیم کارتون انجام بدین این خانم راضی و بی بعد با ما خبر کنیم یا ادامه کارتون انجام بدین چی خواهش کنم 500,000 تومان نه الان دوباره هزینه کنم بیام دوباره پرونده باز واقعا دست بالا ببین ما پرونده تا باز دیدم هر موقع به تفاهم رسیدی دوباره اون هزینه نمیخوام نه هزینه نمیخوام ازت میگیرم به تفاهم که رسیدی بعد خبرم کنیم بیافتم پاد کاری همین الان حلش کنیم بره بذار باشه خود یه خیلی قشنگ‌تر حرف ما بزنیم فقط احترام سند مشترکن بزنم به نام دتات اگر ها راضی بویه اگر راضی و بو امضا بزنه باشه
ما قانون انجام میدم سند به نام شما زنم ولی تا راضی نیسته و بگه آقای وکیل من راضی نیستم قانون هیچ کاری نمی‌کنه حالا دیگه خود آقای وکیل بفرمایید میوه بخیر. دست در نکنه خیلی شما میوه بخرید خیلی ببشید دست در نکنه در دقیقه بایستین پیما شاید نظر ایشون عوض بود ببین من هزار جای دیگه کار دارم من هزار اینا همش پرونده موکل داخلی چیف ما بله قبول هزار جای دیگه کار دارم دارم بخوام سر هر موکلی یه ساعت بنشینم به هیچ کارم نرسم کارتون انجام بدین شما گفتین خانمم راضیه فقط یه امضا مونده اومد الان میبینم راضی نیسته خب ما بیدلیل چه شما رو نیاوردم بعدش هم شما داری حرف بی قانونی زنید شما میگی آقای وکیل کل سند رو از این خانم بگیر بذار به نام ما وقتی این سند به نام این خانمه من چطوری از این بشتونم برشتم وقتی راضی نیسته یه هم درسته حرف قانونی بزن هر وقتی به تفاهم رسیدی با من الان امروز دوباره تنام بیایم سراغ پرونده میخره و فردا 100% خیلی فردا خب ما فردا دوباره این خانم هم با شریف اینا همه کارش انجام میدم خب این دنبال پرونده باش هیچ اوکیه؟ مشکلی نداره الان نشینی ما تیما دست چی تمنا دارم یه جوری وایس تا حلش کنیم دونو وقتتون خیلی ارزشمنده واقعا وقتتون چه ارزشمنده عجله داری واقعا؟ یا موکل الان ما باید برم سر یه پرونده دیگه الان میتونم هی واسه برسونم تو نه دست نه وام نزدیکه خیلی ممنون بله باشه هر موقع به تفاهم رسیدیم فردا دوباره اوکی زنگم بزن فردا قولیدم شما بیاینی رو همه چی حل فصل باشه ما موفق منتظریم بودیم. خواهش می‌کنم خداحافظ چیز ملیاری قربونه دست دست در نخواهی بشی خواهش می‌کنم. مواظب تو بود خدا نگهدار اسکای جلو بچیدم حال اشتباهی کردم؟ ها؟ ما چیزی بینمون نبی سیلا قبول کردیم مش شما همین الان هم بینمون هیچی نیست. خب من آقای بچیدم من نگفتم یارم امضا بزن من بیت قبول نکردی مرسا تو خیلی عجله داری. سیلا من هر چه هم بوی و تو شچه اصلا تا در روز دن امضا نکن چه اشکالی داره من تا 100 من هیچ سال عجله اینا سیلا من هیچ عجله اینا آقای بچیدش تو نفتی عجله نداری که اصلا دیروز بیخبری رفتی دنبال بچی مرسا. بیخبری هم چون بیخبری نبی نه تو رفتی قرار بی برای سرکاره رفتی سرکار اصلا اونو چطور کار کشیدی چطور رفتی این طرف رفتی سیلا گفتم شاید دنبال لازم بچی بود چطور پیده بچیلت زور چردی مرسا اصلا تعجب ای رو چی نیست سیاهی بچی طول بچشه این مبلغ بیشتری بود خب الان هم سیلا بردی حرف سیلا متهم با هم رفیقیم هم زن شوهریم سیلا خب زن شوهری مثل ایزنان و نام هر دمو تدلی نیخواست نه به نام ما بود؟ آقا سیلا یه لحظه صبر کن تدلیت اصلا نیخواه به سیلا نام ما خانم بود؟ یه لحظه صبر کن میگم به نام هر دمو بود آقا این مدت که به نام تو بید من چیز گفتم نه باید هم گفتی نشد اون موقع زن من نبیدی من خواستم تو باش کنم یا سنه کیا تو زن من نبیدی من کسی من نبیدم که سند اصلا زنم. خیانت کنم یا یه کارت اشتباه می زنده ایم کنم سیلا من سند که اصلا این مدت نشد که احتیاط چشیدی بسی با رفیقت اصلا یه زور یا بگی باز دوباره چی چه راست بگو مرشد خونه اول سیلا پیسر خونه اول سیلا مرشد یه حرف نزن چی چه راستش بود اصلا نونم بگم تو برد بیا یا خشه سلام. بیا اصلا نیتونم سلام، مرشد یه میوهی اعتماد بخر. کنم ذهنت اصلا درگیر کار چون بیره نه مرشد نونه اصلا نیخرم باید دست من قبول کنی سیلا من نیخرم میوه بخر من نیخرم خانم پراتو تو بگی گفتی چه من قرار نبی ما دیروز صحبتمون رو چردیم مرشاد من هیچی بهش نگفتم مرشد خانم پراتو بتنش ناسون باش گفتی چه خانم پراتو هیچ تقصیری سیلا نداره چه اختلافی بس بین من و تو چرا اینقدر به هم دیریم سیلا مرشد تو خود باعثی بود کار دی بود ها تو خود باعثی همه اتفاقی لو الان تو مردم همینه چه مقصری دونی ها سیلا سکا میگم سنه به نام هر دمو بود چه اشکالی داری سیلا ها؟ سکا دیگه دنده با بیری چه نام خود پینا الان که بود دارم میتونم با صحبت کنم آرامش قبل طوفان سیلا بعد گفتم یعنی چی مرشد اگر فردا طوفان روز چنه؟ اگر فردا این خیلی روز بگو چه مثلا اگر فردا روز آقای وکیل اومد قشنگ امضا پرونده میکنم باز مرشد که تو امضا نظری خب. جریانش فرق سیلا مثلا خیلی چه کنی؟ م- این خیلی اذیت هم کنی؟ نه اذیتت هم می‌خوای که میکنم تشم بزنی؟ اذیتت میکنم نه که تاش چیزنم نه اذیت خب خیلی چه کنی مثلا؟ فقط تشریف دار تو خانم پراتر معلوم کنی مثلا چطور؟ ما فقط ایخوام سند خونه به نام زنم نبود به نام یه مرد بود یه مرد خونه همین اگه واقعا الان من زنت ببین دوست چوی بخرم؟ داری، بگو خب اگه نمی‌تونم واقعا ببینم. زنت دوست داری این حرف ل دوست میزنی دارم که مرشاد. دارم یه حرف نه لیزم مرشاد اصلا تو خیلی فرق چردیه تو من دوست نداری چی حرف بزنی من اصلا نیتونم این چوی رو فعلا عوض کن چوی عوض کن فردا روز دوباره این دوری
فردا وقت هست آید چی میخواد نه بیاد مرسا چه بیا سیما آتی نکنم خوشگل بیا خوشگل خیلی خیلی بکن میه بارده بیشتر وکیل نیتنم بیا در غیر صورت اگر وکیل فردا بیا و شما امضا نزنی باید دوباره هزینه کنم خب بعدش ما یه خورده اخلاقیاتم عوضی بود نه چی بگم بخوام بی احترامیت کنم یا سرزنشت کنم یا اذیتت کنم دست خم نیست سیلا بعد گفته بودم که در جریان بود فقط تمام تلاش تو بکن من یه چیز سیکر روشن هر چی خیلی خانم پراتور یا هر چیزی وکیل بیا ایرو ما امضا نکنم که به نام خط اینا فردا همه چی معلومه باش من منتظر فردا الان ذهنم در مورد وکیل و ایتیت اصلا نیست در مورد سندیتی میخوام برام سر نبودیم بیشتر یو هر نزنین بهتر چون به هم دیگه یه خورده اختلاف داریم پیش گفته بودم از سیرت درس دیدش میخوام بیشتری ادامه بدم صحبت کنیم آدم نتیجه خری او سوخت خیلی ممنون همه چی خراب شده این همه آقای وکیل هم اعتماد شد ما هیچی نه خراب نشدم الان انگاری درباره صحبت نکنم میخوام برم تا برام داخل سم نه یه خورده پیشرفت کار نهوریم بیا بکش بالا سیلا بیا بالا سلام وایسو همه چی درستی و سیلا نگران نبودی ذهنت درگیر نکن خانم پراتور بکش بالا سیلا بیا بالا سلام فردا روز موعوده بهترین روزه برو بالا ای دوسته برو بالا ماشاءالله
بچش بالا برم سلام صدا خانم خوبی؟ سلام آقای اسماعیل خوبی؟ سلام آقای مثال کنه همین داخل تایمش هم بیا بالا تو پای ماشین رو زیاده یوری اسماعیله کی اومد اسماعیل آقا اسماعیلی اسماعیل آقا اسماعیل گوشه ماشین هم دوست داشته بی؟ سای ماشین رو اتنا شدی 20 تا شدی آقا اسماعیل چطوری ها چه کاری چه ماشین اتنا شدی چه نه آقا اسماعیل چطوری سلام خوبی؟ حالت چطوره نه چه مثلا گیرم سب کو آقا اسماعیل مشاد چه نه، نه مشاد نه ماشین ماشین نداری. نداری ماشین 20 تا به ماشین خرج باش باش گفتم پیش ایدمه 20 ندیم اون پیل ماشین یه ایدمه وزن مشاد خجالت بچشه ره به دوستش ماشین شهر ماشین خال بکنم صدا خانم یا 49 سوی باز کنی از یارش ماشین مشاد چه کاری خجالت باز بچشه بکنم آقا اسماعیل سکو اومد گفتم گویا چند وقت خواهم از سر کار پیش زور کنم بیا ماشین پیش بریم تو اجازه من نیستونی چی ماشین نداری مشاد واسه که تو گفتی وسیله ماشین شه یعنی نیمه مشاد من کار تو قول فوری نمی‌کنم. دارم گفتم ماشین نیرم گفتم یه کار فوری دارم میخوام برم آقای وکیل بیارم خب اینا خمو کار نمی‌کنی تو به ماشین نداری بیا آقا بیرون قبول دارم تو یه ماشین ده دوری زیر پات هنو باش استفاده کن اینو بزر پای ماشین فروت اون راه مال مردم فروت خاطر شاید جاسر سر من چون صحبت دیده شده چند نی. وقت آقا اسماعیل دست کن در نکنی چه همیشه ماشین ایده آقا اسماعیل به خدا قسم سکا اسماعیل یه چند وقت خوب دستمال و کلم خالی به شخص شما احتیاج دارم بخو الان رفتم وکیل بیارم شما دوباره به کارت تکرار چیزی حامد سکن سکن دخالت نکن یه لحظه اسم بود دارم با پیاز صحبت کنم بعد شما آقا اسماعیل یه چند وقت بریز زیر پای نو خب عروسه خیلی هم وکیل هستم نه با خدا ما کار دارم خیلی هم تمیزی کنم خب یه چند وقت بریز زیر پای نو ماشین زیر گوت کشیدیم ماشین اشی رسی آقا اسماعیل شرمانه آقا آقا اسماعیل اسماعیل خواهشت کنم نبر کسی بشدی بعدا خمیان تاویشی دیم ماشین خرج داریم تا بعدا نیان تاویشی دیم نه قربون دست نه آقا اسماعیل خواهشت کنم نبر خواهشت آقا کنم نبر اسماعیل بذار چند وقت درس بگوی نه نیتو مشاد آقا اسماعیل نه خواهشت کنم آقا اسماعیل مشاد ای بای بعده آقا اسماعیل خواهشت کنم نبر سکو یه بار مشاد خجالت آقا بچش ماشین خواهی دست مشاد یه چند روزه تمام دست بگو یا هم تاویشی دیم آقا اسماعیل فردا خواهم وکیل بیار کار دارم الان بوریش صبح دوباره هم دلو مغازه کنیم صبح هم دلو مغازه کنیم آقا اسماعیل تو بفرما تا چای بیمه خیلی بیا به تا چایی بخریم چایی اماره آقا اسماعیل مشاد خجالت بچش واقعا با برای آقا راه داری تو بلا راه نمیدی بتوان با این ماشین جر بخریم برای و همیه برای مشاد خجالت نیچه ماشین من خزارت چی ششون سیلا ماشین دو دست مو من تو قول نمیده به کارن نکنی چی بیاد لازم ماشین شهرداری سیلا بی اجازه ندی اجازه تو نده میتونه من شوانده کنی سیلا باز پای میبوی چیز پاتی بی میتونه من مال شوانده خشه مال خشه مال دسته ها بزوری خدا من پیش کنه یه ولای ماشین ناشت از پای تو ماشین فروت اسی خاطر تو خاطر مو ها ری زمین ایسر الان تنی خیلی مدی الان زمین مثلا الان خیلی بگو بگویی ها این خیلی بگویی چه سی خورد بلا به پاتن چی میده یکی منظورم باشید زمیانش و من کاری داره هر چی هم بخوام مقاومت کنی نشا من اون رو نرفتی زندو نه نرفتم کار رفتم زمین به تا میتونه بچینم هیزمن نشا من تو خطا تعویض پلیس نری که دوی کارن نکنی هی چی کنی دوباره سیلا برد تا کار کار شروع اسماعیل چه اسماعیل خوشم گو یه مقدار پیل بیا تا ماشین بریم خب من دارم تو دنبال وقتی کار پیل گردم نروری وقتی پیل نروری سیتی بی اجازه بده دارم دنبال مغازه مردم ماشینشون نرداری علم حرف زدم دارم دنبال کار گردم چه مشغول بوم یه خود پیل جمع کنم ماشین زیر پای اسماعیل بششم الان با ایتوریش قیمت خوبه؟ مفت الان ایتوریش خوبه تو بیا آبرو ریزی دار اینه ماشین هیچی شبه دار نگو بود هیچی نگو ماشین مال خشه باید بردش من گفتم بردش منظور نیاد کاری دارم بش کن سه خونه در نیوی سمو مهمتر این نیکنی مرسا بیا اینه بیا سلطه بیا واقعا خجالت خوب چیز نیستی هم تو آرملی بیاری
ماشا من نونو هدفت به این کارتونه او هدف نونو میخواد سکنی هستن هدفی ناش هدفی یه طرفی ری ادلهی اینه یردوریاری و چیلی یردوریاری یه طرفی ری ماشین اسماعیل و دز یردوری یعنی خیلی بگوی چه ماشا بلا اسماعیل این خیلی چه کاری کنی اسماعیل خواست منو تی تخریب کنی یه فلزه تخریب کنی بنده خراب همیشه ماشین ایده و دسته گناه داره و هم زن بچه داره زندگی داره مثل الاف نیستو بلا یه ماشین داره هو تو بگی 10 تا آدم ماشین داشته بود سیت باید بشو تو ها من تو چه کارشی تو یه رفیقی هستیش آرام یه بار یه چی نجره 2 بار اجرش نه همیشه بلا دوایده تا کار کنی اینه بچش بالا فقط حرف خطای تری بزنی نشان برو بالا دوزرش تا بیا بالا نمیترم یا امام سی و بیا جردم و خانم امپراتور برنشو همه شو جردن به اشتباهت نه تقصیری مانه منه آه بچه الان سلا یه تایی خواهی چرسی نیسته مدر می آوردی سرم درد اومد گرمایی مردم هلا حیاتا کثیف نکنی بریز شو بره او داخل فرغون بره خالیش کن فرغون نیرونه مثلا فرغون نیرونه فکر فرغونمونه من از خانم چه می کار داشتش برو بالا بگو بیارش برای من از خانم بگو خوب باش کار داریم بدو مخه می ریزیشون که بعدا خوندم شد به منان بگه یک کار کار داری داریم. زیادی خاکی نبوه هم خاکی کن حالا این تا بچشم شو بالا بسوش ببین شل کن تو میتونی داشته باشه Yarmış. Nazır bu. برو بالا
چه جالب. سیلا بیا بالا تا من الان یه سری صحبت با ما باید بزنم. بیا بالا. سیلا میخوام حرف آخر مرد بزنم. سیلا سمت خونه نام تو بوه؟ ها؟ سمت خونه نام تو بوه؟ نگاه نام هر از این به بعد هر بدهکاری اومد جلوی خونه، هر طلبکاری اومد جلوی خونه، هر چیزی خونه چه مکس داشت تو باید پرداختش کنی. نمون چون صاحب خونه تو صاحب زمین تو اونو باید تا بخرم تا حساب کار بیا دستت. درش ناسمه چیه بلایده نگوی من مالک زمینه درش ناسمه میره جای یه کاری کنه یه قانون درارم سیخون خب من تو خیلی از طریق ملک چی کاری انجام من برو داخل چه برو داخل چه سی خونه زمان بکش برو داخل چه همین الان چه جیلش چشم بالا من نزمه یا خود به خود یا نه بالا بابا ها؟ بازی بابا ساکن یاز بابا داخل چه می روم من اصلا به هیچی میترسم باشه بابا رازی من به چه بچینی تا حساب کار بیا دست نموش بابا فقط سیک فقط نه سر چه یفتی داخل چه